چوپان، چراگاه، قوچ، چشمه، چادر، قاچ. چه روز قشنگی، چه هوای خوبی، گوسفندان در چراگاه میچرند. قوچ کنار چشمه ایستاده است. چوپان زیر درخت نشسته است. غیر آخر آخر. دست به کار ساختن کلاس درس شدم با کمک همه. من اولین معلمشون بودم. تا حالا معلم نداشتن. یواش یواش دیری میدینه تیمو هم خدار دست دانا ani dare lo kono breve e nere نه نه e vas nere ایش bagash بگه اون زیر چو چیه ای سخت‌ترین روزهای زندگی عشایر روزهای کوچ است و از همه سخت‌تر عبور از رودخانه بختیاری. تمام عشایر سمت خوزستان برای Terra ما يمدس كاش محمد تو بیا محمد این ازت بگیر ببینم خیلی قشنگه نه خوبه خوبه؟ خوبه؟ آره دیگه خود چیکار کنیم نیست خب اینم شلوار اینم جوراب تازه فهمیدم که نباید دست روی دست بگذارم. این اقدامات برای این منطقه خوب بود اما کافی نبود.
عبور بسیار زمانبر و سخت است. هر خانواده باید روزها در نوبت عبور بماند. لحظه های پر از اضطراب لحظه هایی است که خانواده و بچه ها باید از رودخانه عبور کنند. زیرا خاطرات تلخ زیادی از عبور از این رودخانه در یاد بزرگترها مانده است. این بچه ها دو تاکه سیری رئیسا بس معصوم هیله کارگرو بسن دوست Ne
یه سطور دیری یعنی hani efendim şey. İşe efendim şey yazayım. İşe var. Ne var? İşe var. Yavaş orası değil.